چون بعداً در تدریس اکمال دینش اومد گفت که آقا در طول این 1200 سال غیبت، در طول این 12 قرن غیبت نائب خاص بوده. سفرای ما مهدی. شما ادعا دارید که 12 قرن سفرا وجود داشتن. اسم یکی از سفرا رو به من بگو. اسم یکی از سفرا رو به من بگو. یک روایت واسه من بیار که سفیر داشت. اصلا یک سفیر داشتیم توی این 12 قرن. این رو از روایت آوردید، از قرآن آوردید، خواب دیدید. واقعا من نمیدونم. عجیبه. این با توقیع صریح امام عصر به آخرین نایب خاصشون تعارض دقیق داره. من میخونم واسه شما. توقیع سماری در آخرین نامشون به سماری چی گفتن؟ فقط اینو گوش بدید. فجمع امرک. بهش گفت که جناب عالی 6 روز دیگه از این دنیا میری، آخرین نایب خاص من. فجمع امرک ولا توصی الى احد یقوم مقامک. و به هیچ کس بعد از خودت وصیت نکن که مقامتو به پا بداره. این به کنار. اسم یکی از سفیرا رو به من بگو. الان اسم یکی از سفرا رو در این میشه همین الان بگی؟ واقعا اسم داری؟ شما علم غیب داری؟ باریکلا. نه باریکلا.